توی یک سری از لحظه ها انسان احساس میکنه که فاصله ها طولانی شده. امید دقیقاً از همونجا شروع میشه که دل خسته هنوز توان دعا کردن رو داره. خدایا درهای بسته زندگی هر مخاطبی که این صدا رو میشنوه به نور فهم، آرامش قلب، گشایش رزق و وصل شدن به اون چه که در دلش آرزو داره باز بفرما. هر دلی که درگیر دوری، انتظار یا تردیده به روشنایی یقین و آرامش برسون و هر مسیری که به خیر و عشق ختم میشه براش هموار و آشکار کن. درود و مهر به همه شما عزیزان. گاهی توی زندگی انسان توی نقطه‌ای قرار میگیره که نه کاملا در پایانه نه در آغاز. یه حالت معلقه، یک انتظار کشدار، یک حس بین رفتن و نرسیدن و درست در همین وضعیته که کلمات حافظ مثل چراغی روشن در دل تاریکی کار میکنه. امروز قرار نیست فقط یک غزل خونده بشه، قرار وارد یک فضای درونی بشیم، فضایی که در اون حافظ فقط شاعر نیست بلکه یک آینه است، آینه‌ای که هم احساس رو نشون میده و هم حقیقت رو. اگر تا به حال توی زندگیت لحظه‌ای بوده که منتظر یک تغییر بودی، اگر حس کردی چیزی تمام شده اما هنوز در دل تو ردی از اون باقی مونده، اگر بین صبر کردن و رها کردن گیر افتادی، این غزل دقیقاً با تو حرف میزنه. حافظ در این شعر از مفاهیمی صحبت میکنه که فقط مربوط به عشق زمینی نیست بلکه درباره تاب‌آوری، وفاداری، رنج مسیر و در نهایت رسیدن به روشناییه. و اما نکته مهم این که این روشنایی همیشه بدون هزینه نیست. در این چند دقیقه قرار با هم ببینیم حافظ چجوری از دل شب جدایی به صبح وصل میرسه، چجوری از درد معنا میسازه و چجوری از شکست‌های ظاهری یک منطق عمیق برای رشد بیرونی پیدا میکنه. پس اگر آماده ای من چند ثانیه سکوت میکنم تا تو تمرکز کنی. خب بریم سراغ غزل امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چجوری ما رو راهنمایی میکنه. غزل 251 حافظ میگه شب وصل است و طی شد نامه هجر، سلام فی حتی مطلع الفجر. دلا در عاشقی ثابت قدم باش که در این ره نباشد کار بی اجر. من از رندی نخواهم کرد توبه ولو آزگتنی بالهجر و الهجر. برا ای صبح روشن دل خدا را که بس تاریک میبینم شب هجر. دلم رفت و ندیدم روی دلدار، فغان از این تطاول آه از این زجر. وفا خواهی جفاکش باش حافظ، فان ربه و خسران فی التجر. بریم سراغ تعبیر و تفسیر و پیام و در آخر فال این غزل. در همون ابتدا توی بیت اوله که میگه شب وصال فرا رسیده و دوران جدایی پایان یافته. این شب تا طلوع صبح سراسر سلام و آرامشه. این بیت تضاد بین هجر و وصل رو داره به تصویر میکشه. حافظ از یک گذار صحبت میکنه، گذار از تاریکی به روشنایی. در نگاه عرفانی شب جدایی فقط یک وضعیت عاطفی نیست بلکه
دوره ای از دوری انسان از حقیقت یا اون آرامش درونی خودشه. نکته مهم اینه که شب بی هدف نیست، تا مطلع فجر ادامه داره. یعنی هر تاریکی در دل خودش وعده روشنایی داره. توی زندگی امروز من و تو این بیت به ما یادآوری میکنه که هیچ دوره سختی دائمی نیست. حتی زمانی که احساس میکنیم در اوج فاصله و سردی هستیم، حرکت به سمت روشن شدن آغاز شده، حتی اگر هنوز دیده نمیشه. توی بیت دوم میگه دلا در عاشقی ثابت قدم باش، که در این ره نباشد کار بی اجر. خیلی معنیش روونه. دل من در مسیر عشق ثابت قدم باشه، داره به خودش نهیب میزنه، داره به خودش تذکر میده، چون میگه بی نتیجه نمیمونه، بدون پاداش نمیمونه. اما خب یک لایه عمیق‌ترش رو بخوایم نگاه کنیم، حافظ داره از پایداری صحبت میکنه. عاشقی در نگاه اون فقط احساس نیست، یک مسیری که نیاز به ثبات داره. توی روانشناسی امروز مفهوم معادل تاب‌آوری یعنی توان ادامه دادن در شرایطی که نتیجه فوری دیده نمیشه. پیام این بیت اینه که ارزش تلاش‌های عاطفی و معنوی همیشه در آینده آشکار میشه. هیچ رنجی در مسیر رشد بی ثمر نیست، حتی اگر الان دیده نمیشه. من از رندی نخواهم کرد توبه، ولو آذیتنی بالهجر و الهجر. من از رندی و آزادگی خودم دست نمیکشم، حتی اگر با دوری و سختی روبرو بشم. رندی در زبان حافظ به معنای آزادگیه، به معنای حقیقت جویی و نپذیرفتن ریاست. حافظ از یک انتخاب درونی داره صحبت میکنه، وفاداری به خود حتی در برابر رنج. توی زندگی امروز این بیت به مسئله هویت برمیگرده. خیلی از انسان‌ها برای جلوگیری از درد خودشون رو تغییر میدن، اما حافظ میگه اگر قرار چیزی رو از دست بدی، بهتره رنج باشه نه اصالت. برا ای صبح روشن دل خدا را، که بس تاریک میبینم شب هجر. ای صبح روشن به داد دل من برس، چون شب جدایی رو بسیار تاریک و سنگین میبینم. این بیت اوج احساس انتظاره. صبح در اینجا نماد رهایی و روشن شدن حقیقته. اما خب نکته مهمم اینه که حافظ تاریکی رو انکار نمیکنه. اون داره کامل میبینه و بعد طلب روشنایی میکنه. در روان انسان این مرحله زمانیه که فرد به جای فرار از درد اون رو پذیرفته و به دنبال تغییره. این دقیقاً نقطه آغاز تحوله. زمانی که بپذیری، شرایط رو قبول کنی و تمایل به تغییر داشته باشی. دلم رفت و ندیدم روی دلدار، فغان از این تطاول آه از این زجر. دل من رفت اما روی محبوبم رو ندیدم، چه درد و چه رنجی از این بی‌عدالتی. اینجا اوج احساس فقدانه. دل داده شده اما نتیجه‌ای حاصل نشده. این بیت نشون دهنده تجربه دلبستگی بدون پاسخه، حالتی که انسان همه چیزو میده اما بازتابی دریافت نمیکنه. اما حافظ حتی این درد رو داره تبدیل میکنه به یک بیان هنری، یعنی رنج رو به معنا تبدیل میکنه نه به فروپاشی. اینو داره ازش یک مسیر رشد میسازه نه یک شکست روحی و روانی. هنرمندانه داره این کارو انجام میده و به من و تو داره نشون میده این بازیو. و در بیت آخره که میگه وفا خواهی جفا کش باش حافظ، فان ربه و خسران فی التجر. اگر وفاداری میخوای باید سختی رو تحمل کنی،
چون سود و زیان در نهایت در معامله عشق مشخص میشه. و تفسیر عمیق‌تر این بیت اینه که عشق معامله ساده نیست، یک مسیر پر از سود و زیان احساسیه. حافظ میگه وفا بدون تحمل جفا معنا نداره در زندگی امروز. این یعنی هر رابطه، هر هدف و هر مسیر ارزشمند هزینه داره و کسی که فقط نتیجه شیرین رو میخواد عمق مسیر رو درک نکرده. و اما پیام کلی غزل، پیام اصلی این غزل، پیام میگه که در مسیر عشق و رشد از دل سختی عبور کن، نه از کنارش. هیچ وصالی بدون گذر از شب جدایی شکل نمیگیره. هیچ ثباتی بدون آزمون پایداری معنا نداره و هیچ وفاداری بدون تحمل رنج کامل نمیشه. این غزل درباره انسان‌هایی که در میونه راه هستن، نه به پایان رسیدن، نه تسلیم شدن و حافظ به اونها میگه ادامه بده، چون معنا در ادامه دادن ساخته شده. دقیقاً یاد جمله‌ای میافتم که میگه برای حفظ تعادل دوچرخه سوار باید مسیر رو ادامه بده. به محضی که بخواد از رکاب زدن دست بکشه تعادلش به هم میخوره و وای میسته. راز پنهون این غزل در یک نکته ظریف. حافظ در ظاهر از عشق و هجر و وصل صحبت میکنه، اما در عمق از تحول شخصیت انسانها داره صحبت میکنه. اگر فقط ظاهر شعر دیده بشه یک داستان عاشقانه است، اما در لایه عمیق‌تر این غزل درباره تبدیل شدن انسان از یک فرد وابسته به یک انسان آگاه و پایداره. شب هجر در واقع شب رشده، نه فقط شب درد. و صبح وصل فقط رسیدن به محبوب نیست، رسیدن به فهم جدیدی از زندگیه. و اما اگر نیتی داشتی که اومدی فالشو بشنوی، حافظ میگه در مسیر زندگی تو نشونه هایی وجود داره که شاید در نگاه اول پراکنده به نظر برسه، اما در واقع همه اونها به یک نقطه ختم میشه و اون هم تغییره. اگر مدتیه که در انتظار یک نتیجه، یک پاسخ یا یک روشن شدن مسیر هستی، این فال بهت میگه که سکون فعلی پایان مسیر نیست، بخشی از شکلگیری مسیره. گاهی زندگی طوری رفتار میکنه که انسان فکر میکنه چیزی رو از دست داده، در حالی که در حال آماده شدن برای دریافت چیزی عمیق‌تره. این غزل داره به تو یادآوری میکنه که اون چه امروز سختی به نظر میرسه در آینده تبدیل به فهمی میشه که بدون اون رشد ممکن نبوده. در رابطه ها، در تصمیم ها، در انتخاب ها شاید چیزی شبیه فاصله یا ابهام تجربه بشه، اما این فاصله همیشه نشونه پایان نیست. این فال به تو نمیگه که صبر کن و هیچ کاری نکن، در واقع داره میگه در مسیر خودت بمون، اما با آگاهی، نه با ناامیدی، نه با عجله. چیزی در حال نزدیک شدنه، اما نه در شکل ساده‌ای که ذهن انتظار داره، بلکه در شکلی عمیق‌تر از فهم و تجربه. این غزل از حافظ سفری بود از شب جدایی تا امید به روشنایی، سفری که در اون فهمیدیم هیچ رنجی بی معنا نیست، هیچ فاصله‌ای دائمی نیست و هیچ تلاش صادقانه‌ای بدون اثر نمیمونه. اگر بخوایم همه پیام رو در یک جمله خلاصه کنم، باید بگم که مسیر ارزشمند زندگی از دل سختی عبور میکنه، نه از کنار اون. در پایان امیدوارم هر کسی که این کلمات رو میشنوه در مسیر خودش روشنایی هایی رو پیدا کنه که شاید امروز دیده نمیشه، اما در حال شکل گرفتنه. تا غزل بعدی حافظ مراقب نگاهت به زندگی باش، چون گاهی همون چیزی که
سختی نام داره در واقع در حال ساختن روشن‌ترین فصل زندگی توه. دلت گرم و روحت همیشه بیدار، پوینده باشی و پایدار.